خدمت دوستان عزیز. دوستان همونطور که در جریان این نات کوین لیست شده. خب الان باید چی کار کنیم؟ من آموزش و فروش رو میذارم، ولی الان پیشا پیش عرض میکنم خدمتتون کسی که واقعا به پول نیاز نداره الان نفروشید. و اینم تاکید میکنم این نیست که الان نفروشید فردا پس فردا قیمت صعودی. اگه طبق روند بقیه ارزها پیش بره قطعا آینده کوتاه مدت نزولیه، چون فروشنده ها الان شدیداً دارن میفروشن. بعد این فاز تغییر میکنه و میاد دست خریدارا و اونایی که اهداف قیمتی بالاتر رو در نظر دارن. و اینکه چقدر قیمت میخوره، ببین چقدر یه چیز، من یه ویدیو گذاشتم راجع به قیمت، اونو نگاه کنید اون تحلیل دستتون میاد. چقدرش رو دقیقا نمیشه گفت، ولی نات کوین اومده که با دوج کوین و شیبا رقابت کنه، با بقیه شت کوین ها مقایسه نکنید. مارکت کپ نات کوین جا داره تا 5 میلیارد دلار، حالا خوشبینانه تا 10 میلیارد دلار بره بالا. اگه بشه 5 میلیارد دلار، حالا نات کوین رو با این عدد جدید که صفراشو کم کردن میتونه تا 10 سنت هم راحت، 10-15 سنت راحت پیش بره. ولی الان عرضه جدید نات کوین شده 100 تریلیون. یه مقدار گذاشته برای استیک. پیشنهاد میکنه افرادی که قصد فروش ندارن استیک کنن. مقدار قابل توجهی واریز میشه. لول رو زده، از اونایی که لولشون گلده تقریبا روزانه 330 تا نات کوین بهشون میده که عدد قابل توجهی است. و این که عرض کنم خدمتون، یعنی ساعتی 155 تا، ببخشید روزانه 3300 نات کوین، حالا به عدد قدیمی یعنی 3 میلیون نات کوین. من شخصا یکی از اکانتامو فریز کردم، یکیشو برداشت زدم. خب بریم برای آموزش برداشت. من اینجا برداشت زدم، همونطور میبینید زده 0، ولی هنوزم واریز به کیف پول نشده. این گزینه رو میزنید، ببینید این گزینه سندو، 2 تا گزینه میاد جلوتون. حالا صبر کنیم من اون اکانتمو بیارم بالا. متاسفانه چون این یکی هم فریز کردم دقیق نشون نمیده، گزینه خاصی نیست. اینو که میزنید 2 گزینه میاد، یکی برای فریز، یکی ولت. گزینه ولت رو که اولیه انتخاب میکنید، یه کانفرم داره، سند میزنید و به راحتی هم انتقال پیدا میکنه. اگه ارور داد وصلش کنید به یک کیف و پول دیگه. اینو گذاشته بودم، خیلی دوستان گفتن نمیشه، گفتم من مشکل پیش میاد. الان اکانت، چون 2 تا اکانت من به یه ولت وصل بودن، شدنی نبود. دیفرنت ولت رو بزنید، دوباره سند بزنید، قطعا انتقال پیدا میکنه. خب چطوری بفروشیم؟ 2 تا راه فروش هست. یه راه خیلی راحت داخل خود ولت، اینجا به تون کوین نیاز دارید، ولی اینجا برای انتقال نیاز به تون کوین نیست. کارمزد 300 تا نات ازتون کم میکنه. ولی اینجا هر کاری داخل کیف و پول بخواید انجام بدید باید تون کوین رو داشته باشید که $1 هم کافیه، نیم دلار هم تقریبا کافیه. میتونید بفرستید به صرافی ها که این یه مقدار کار رو پیچیده میکنه. اگه کسی از کارهای صرافی سر در نمیاره، پیشنهاد میکنم اصلا انجام ندید، چون اشتباه بزنید شبکه باید انتخاب کنید. ببخشید، باید شبکه انتخاب کنید، چیز انتخاب کنید. اینجا میاد همین سوپ رو میزنید، داخل خود تون کیپر هم قابل فروش هست. سوپ رو که زدید، الان من نات کوین هم نیومده، ولی خب یعنی از اونجا انتقال پیدا کرده، ولی اینجا هم نیومده، ولی برای آموزش مشکلی نداره. این شما چیزی که میخواید بفروشید این بالا قرار میگیره، ارزی که میخواید بخرید این پایین. خب من تون رو میزنم، ناتو انتخاب میکنم، ناتو سرچ میزنم. اگه برای شما بیاد داخل کیف پول خودش میاره این بالا نشون میده، نیاز نیست که دنبالش بگردید. خب زده موجودیم 0، حالا این هیچ. سلکت میزنید، به تون انتخاب کنید، تون کوین اینجا. اگه همش رو میخواید بفروشید گزینه مکس رو میزنید، میخواید نصفش رو بفروشید، عدد اینجا نوشته مثلا 20000 تا نات کوین داریم، من مثلا اینجا وارد میکنم، مثلا 40000 نات کوین دارم، میزنم 20000 تا. خب 20000 تاش میشه 27 تا 25 تا تون کوین که به قیمت الان تقریبا 10 تاش میشه 65 130 تقریبا 200 150 دلار میشه. 150 دلار هم خب دیگه خودتون میتونید محاسبه کنید، 9 میلیون تومان الان جا داره برای رشد. قیمت داخل همین تون کیپر هم تا یکی از دوستان الان فروش زده بود 40,000 تا شد، نزدیک به 2000 دلار. قیمت نوسان بالایی داره امروز، میتونید در نظر داشته باشید، زیر نظر بگیرید. اگه قیمت بالا رفت امروز هم میتونید فروش بزنید. همین الان داره میره بالاتر، اینجا خود داره آپدیت میکنه.
این گزینه پایین، حالا این برای من زده که شما نات ندارید، ولی شما اینجا میزنه حالا یا اوکی یا سواب یا یه گزینه میزنه، اینو که بزنی تبدیل میشه به تون کوین. تون کوین هم فروشش راحته، یعنی برای فروشش دردسری نیست. و ازتونم خواهش میکنم داخل پیوی برای فروش فعلا پیام ندید، چون پیوی من به شدت شلوغ شده. آموزش ها رو باز مجدد میذارم که چطوری حالا اونجا تونو تبدیل به پول کنید. سعی کنید اگه خودتون بلد نیستید یه دوستی آشنایی چیزی که صرافی داره، صرافی ایرانی، از طریق اون اقدام کنید و تبدیل به ریال کنید. ولی باز هم پیشنهاد میدم صبر داشته باشید بین 1 ماه تا 6 ماه، چون ما 6 ماه دیگه اوج بازار ارزهای دیجیتال هستیم. قیمت ها احتمال داره اصلا از پیش بینی های من خیلی فراتر بره، ولی پایین تر اومدن رو که من شخصا بعید میدونم. نظر شخصی من اینه که دیگه مارکت کپ 5 میلیارد دلار رو نات کوین میگیره. فعلا تا 3 میلیارد 4 میلیارد دلار رفت و باز اومد پایین. الان مارکت کپش هولوش 600 میلیون دلاره که هیچ قیمتی نیست برای نات کوین. بدرود همه.